سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و در هر کجای این کره زیبا که هستین. دکتر جاوید هستم و در این ویدیو میخوایم در مورد تکرر ادرار و عدم کنترل ادرار در کودکان و در سالمندان و در بعضی افرادی که دچار عفونت هستند صحبت بکنیم. دلیل اول برای عدم کنترل ادرار بعضی از مشکلات دیسک و ستون فقرات هست و کسانی که ضایعات مغزی نخاعی دارند، یعنی ضربه خوردن یا مشکلات نخاعی دارند که اون عصب اون قسمت در واقع دچار ایراد شده. علت دوم عدم کنترل ادرار مربوط میشه به شوک‌های عصبی، ترس و استرس‌های ناگهانی که حالا در اصطلاح عامیانه هم هست. حالا یه مقداری هم شاید مؤدبانه نباشه، میگه اگه در واقع اینقدر ترسید که از ترس به خودش خیس کرد. اینو شاید شنیده باشین، ولی این در واقع یک اصل علمی هست و زمانی کسی شوک میبینه و یک دفعه دچار ترس میشه، در واقع این ماهیچه ها کنترل خودشون رو از دست میدن و اسفنکتر مثانه کنترل خودش رو از دست میده و فرد دچار در واقع دفع بی‌موقع ادرار میشه. علت سوم عدم کنترل ادرار در واقع مربوط میشه به عفونت‌های مثانه و کلیه و کسانی که دچار این عفونت‌ها میشن اینها بعضاً دچار عدم کنترل میشن. خب این سه علت رو که گفتیم در خیلی از اوقات افراد هیچ کدوم از اینها رو ندارن، یعنی نه ضایعه نخاعی داره و نه عفونت داره و نه دچار شوک عصبی شده. به این قسمت صحبتام توجه بفرمایید، چون خیلی از افراد به این علت هست که دچار عدم کنترل ادرار میشن، چه کودکان و چه بزرگسالان. این علت عدم کنترل ادرار در واقع از نگاه طب سینوی و طب سنتی هست و در طب نوین خیلی جایگاهی در واقع نداره، ولی از دیدگاه طب سنتی یک واقعیت هست و شما هم میتونید این رو منطقاً قبول بکنید. ببینید زمانی که فرد دچار سردی بیش از حد میشه در فصل سرد، میبینید که کنترل ادرارش کم میشه. افرادی که دچار این مشکل هستن معمولا در فصل سرما این مشکل براشون بیشتر میشه، خصوصا در بچه‌ها یا زمانی که در خواب هستن که خواب هم دارای مزاج سرد هست و بدن دچار سردی میشه، میبینید که در واقع خودش رو خیس کرده در خواب و این به خاطر غلبه سردی در اون فرد هست و خصوصا سردی موضعی در ناحیه مثانه و کلیه ها. غلبه سردی بر روی مثانه باعث میشه که اسفنکترها و ماهیچه های مثانه در واقع شل بشه. شما شنیدین مثلا در عامیانه هم بود میگفتن که چقدر شل شدی، چقدر شلوول شدی، مگه ماست خوردی، مگه ماست میخوری که اینقدر شل صحبت میکنی، بی حال شدی. این سردیه، یعنی در واقع کسایی که سردی زیاد میخورن، غذاهای سردی بخش زیاد استفاده میکنن، اینها دچار شلی عضلات میشن و خصوصا کسانی که غذاهایی مثل مواد غذایی مثل ماست، دوغ، لبنیات و انواع ترشیجات زیاد مصرف میکنن و یا اینکه چای زیاد میخورن و یا اینکه مرکبات و میوه‌جات سرد بیش از اندازه استفاده میکنن، اینها مشکلشون تشدید میشه. یک نکته هم در مورد کودکان بگم خدمت شما. کودکانی که شب ادراری دارن و عدم کنترل ادرار دارن، اینها هم بعضا وقتی ریشه یابی میشه میبینید که در دوران در واقع کودکیشون اینها جاشون خیس بوده یا اینکه دیر پوشکشون عوض میشده، سردی که در واقع در اون لباس زیرشون بوده این موضع مثانه و کلیه ها رو سرد میکرده و غلبه سردی باعث شلی عضلات اسفنکتر مثانه و کلیه ها میشده و این غلبه سردی زمان بره برای درمانش. بعضی موقع هست که فرد جای سرد میشینه، یعنی ناچارن یه جای رطوبتی میشینه یا اینکه شلوار خیس پاش میکنه بعد باد میخوره. بچه‌هایی که میرن آب بازی میکنن و مزاج سردی هم دارن و مادرشون هم معمولا به گرمی و سردی اطلاعی ندارن در مورد تعادل مزاج، اینها هم دچار این مشکل میشن. بنابراین یا سردی موضعی هست که در اثر دیر عوض کردن پوشک و لباس زیرشون هست، یا اینکه در جای سردی نشستن برای مدت طولانی و یا اینکه رفتن آب بازی کردن و کودکانی که دیر لباسشون رو عوض کردن سردی موضعی رو دچار شدن و این سردی موضعی در واقع معضلی شده برای بحث کنترل ادرار. در افراد مسن و سالمند هم که الان متاسفانه خیلی از ایزی لایف و پوشک‌های بزرگسالان دارن استفاده میکنن، چون افراد وقتی که وارد سن پیری میشن، وارد سن در واقع
سردی میشن و وارد زمستان عمر خودشون میشن، اینها هم اگر رعایت غذاها رو نکنن و متناسب با مزاج خودشون غذا نخورن، اینها هم دچار سردی روی اندام‌های مختلف تن میشن که یکیش هم میتونه مثانه باشه و اینها میبینید دچار عدم کنترل ادرار و حتی عدم کنترل مدفوع میشن که هر دو به خاطر همین بحث عدم تعادل مزاج هست و غلبه سردی. روش‌های مجرب و تجربه شده برای درمان بی اختیاری ادرار رو خوب گوش بدین و این میتونه خیلی کمک بکنه به در واقع برطرف کردن این موضوع. مجرب تجربیات بیش از 15 سال بنده هست که من بیش از 50,000 مریض دیدم. مطالبی که خدمت شما میگیم مطالبی هست که شما میتونید با ارزان ترین شکل اینها رو انجام بدید، توصیه کنید به دوستانتون و از این جنس مطالب اگر خوشتون میاد کانال ما رو معرفی بفرمایید به دوستانتون تا از این تجربیات استفاده بکنن و این معضل که معضل در واقع یه مقداری فشارهای عصبی و روانی هم حتی به بچه‌ها میاره و یا بزرگسالان به هر حال خجالت میکشن و اینها، این معضلشون برطرف بشه به لطف خدا. برای درمان غلبه سردی یک دوره زمانی نیاز هست. اینجوری نیستش که شما با مصرف یک قرص، یک دارو، چه گیاهی چه شیمیایی سریع بتونید به تعادل مزاج برسید. برای تعادل مزاج و برطرف کردن سردی یک دوره 40 تا 60 روز زمان نیاز هست که بافتی که آرام آرام دچار سردی و غلبه مزاج شده و سوء مزاج دچار شده به حالت تعادل برگرده و اون عضلات و اسفنکترهای مثانه حالت طبیعی خودش رو به دست بیاره. بنابراین 40 تا 60 روز این موارد رو انجام بدید. نکته اول مصرف مواد غذایی گرمی بخش هست که در طی این 40 روز بهتره که غذاهای سردی بخش استفاده نکنن و خصوصا در وعده شام و شبها غذای گرمی بخش بخورن، خصوصا کنجد یا ارده کنجد که با شیره یا عسل مخلوط بکنن، کمی پودر دارچین هم بهش اضافه بکنن و یا ارده رو به جای عسل میتونن با خرمای تازه مخلوط بکنن، ارده خرما، یه ترکیب گرمی بخشی با مقدار پودر دارچین اینها استفاده بکنن. اگر خیلی سردی زیاد بود میتونید کمی هم پودر زنجبیل بهش اضافه بکنید. یک حلوای خوشمزه درست بکنید، شبها این افراد چه بچه باشن چه بزرگسال استفاده بکنند. در طی روز سعی بکنند به جای استفاده از چایی از دمنوش دارچین استفاده بکنند و دمنوش لیمو عمانی و هل. این در واقع لیمو عمانی رو اگه دم کردن باید با عسل مصرف بکنن. گرچه لیمو عمانی کمی خنکی داره ولی چون متابولیسم رو افزایش میده باعث گرم شدن تدریجی تن میشه و دارچین هم که بسیار اثر خوبی داره خصوصا برای کسانی که تکرر ادرار دارن و در واقع خیلی اذیت هستن، حتما جایگزین چای سیاه و سبز بکنند. استفاده از دمنوش‌های گیاهی خصوصا دارچین و زنجبیل بایستی مراعات بکنن و به میزان متعادل استفاده بکنن چون زیاد مصرف کردنش برای بعضی‌ها یه سری عوارضی ممکنه داشته باشه که لازمه به اندازه مصرف بشه. یکی از موارد بسیار مهم برای درمان در واقع بی اختیاری ادرار بحث آرامش هست و اینکه بچه‌ها خصوصا آرامش داشته باشن و در محیط زندگی یا محیط تحصیلشون دچار استرس و تنش نشن. این خیلی مهمه. الان می‌بینید بچه‌ها بازی می‌کنن بخش زیادی از وقتشون رو بازی‌های پر استرس، بازی‌های کامپیوتری یا با موبایل که بازی میکنن بازی‌های وحشتناکی میکنن، خود اون به مرور یه اثر استرسایی روی تنشون میذاره و خود این درمان رو به تعویق میندازه. بنابراین نیاز هست که یک جو آرامی برای درمان اینها در منزل و در محیط مدرسه ایجاد بشه. برای اینکه محیط زندگیتون آرام بشه و روان خودتون و بچه‌هاتون آرام بشه توصیه ما اینه که حتما آموزش ببینید در این زمینه. این یک بحث تخصصی هست عزیزان و من توصیه میکنم چنل های پروفسور دانش رو در یوتیوب دنبال کنید. بحث سلامت ذهن و کنترل ذهن و مثبت اندیشی و فضاهای بسیار زیبایی از در واقع واقعیت‌های مخفی وجود انسانی، روح انسان و موارد رو اشاره میکنن که واقعا فوق‌العاده هست و من خودم خیلی استفاده کردم. به شما هم توصیه میکنم برید سراغ چنل‌هاشون و حتما یک سری بزنید، قطعا خوشتون خواهد اومد و ازش استفاده کنید برای آرامش روحی و روانی خودتون. مورد بعدی عزیزان برای درمان بی اختیاری ادرار و تکرر ادرار استفاده از روغنمالی موضعی گرم هست و روغن‌هایی که مزاج گرمی دارن مثل روغن سیاه‌دانه، روغن بادام تلخ، حتی روغن کنجد، اینها رو در واقع ناحیه مثانه و بچه‌ها رو در واقع تمام ناحیه تناسلی مثانه و کمر و کلیه ها رو
روغن مالی بکنید و سعی کنید شبها اینو ببندید. یکی از مواردی که در قدیم در ایران باستان ما استفاده می‌کردن استفاده از شال بود و می‌گفتن شال به کمر کلاه به سر. این شال به کمر هم باعث می‌شد که افراد کمرهای موزونی داشتن و اجازه در واقع رشد بیش از حد روی تو ناحیه کمر رو به خودشون نمیدادن، کمر رو می‌بستن و همین که کلیه‌ها رو گرم می‌کرد و اجازه غلبه سردی بر روی کلیه و اندام‌های مثانه و اینها رو نمیداد. بنابراین بستن کلیه و کمر با شال نمدی یا پشمی یا با در واقع دستمال‌های نخی برای بچه‌ها خیلی خوبه و برای بزرگسالان اگر کمر رو ببندید، این بستن کمر خواص بسیار زیادی داره، چون میدونید که غده فوق کلیه ما هورمون خونساز رو، هورمون در واقع که باعث رشد و خونسازی میشه رو ترشح میکنه غده فوق کلیه و وقتی گرم هست عملکرد بهتری داره تا زمانی که فرد سرد باشه و یه بادی به کلیه هاش بخوره یا گرم و سرد بشه در طی روز. اینها گویا که یه اثر منفی بر عملکرد این غدت میذارن. بنابراین شال بستن، روغن مالی گرم کردن، نوشیدن دمنوش‌های گرم و مصرف غذاهای گرم و ایجاد آرامش در محیط خونه میشه درمان برای این افراد و عزیزان. موفق باشید.